سرم می‌نویسم دستام بیکار همه جوره بگو همون می‌نویسا به خودت میگی صبح دست این کار توی رپ میدی کرده پرواز میبار بازگوری نمیدونی چی داری میگی هم پول میگی رد میکنی میبین شما به اوبیا دورتون ملودی میگی دست سر هم ملودی ها بگاری میگی این قلم دستم بردار شده بدی رو اگه فکر باز کنه قدرت تو مشتم انگاری کانوس شدم تو که همیشه دستام پر بود یاد به تکسی خودم بیاد بگیرم خیلی ندارم یعنی بی تو چی میشه تو بره فکر میکنم بوی عطرت میپیچه همه جز و دورم بیا داره دیر میشه الان تو بیرم حاصلمون کم نمیشه حتی با دوریتم بی خیال هرکی میشم بی خیال تو که من بی تو دارم طعم تلخ این روزا رو میچشم زیر بارونا با من یعنی تو چی میشه تا به مامان زنده مامان میگه بیا بریم
نخوراد ما به فلک بودیم یار ملک بودیم بازم آنجا رویم جمله که آن شهر ماست خود ز فلک برتریم بس فلک افزونتریم این دو چرا نگذریم منزل ما کبریاست برج عطا شد پدید طره طرا رسید صبح چه نور خداست این شه و این میر کیست این خرد پیر چیست این همه روپوش ها هست چنین جوش ها در سر چشم شماست شنده باشید